تصمیم عاشقانه جمیله، داستان از نسیمه محمدی. خانمی که با استقامت و قهرمانی شوهرش را از اعتیاد و مرگ زندگی دوباره بخشید. سلام و درود عرض می کنم خدمت همه شما که می لحظه شنونده چینل افغانستان ژورنال هستین، به خصوص علاقمندان داستان شب. قبل از آغاز داستان لطف نموده چینل افغانستان ژورنال را سابسکرایب بکنین و زنگوله را هم فشار بدین. و این هم داستان. جوان سربزه رو آرام بود، قیافه شاد و جذاب داشت، زبان زده اهل محل بود و من هیچگاه گمان نمی کردم او به مواد مخدر معتاد باشد. پدر و مادرم نیز احسان را جوان مسئولیت پذیر و مرد زندگی می دانستند. به همین دلیل با اصرار خانواده ام به خواستگاری او جواب مثبت داده و با او ازدواج کردم. اما خیلی زود از ماجرای اعتیاد همسرم آگاه شدم. زمین دور سرم چرخید و آسمان روی سرم خراب شد. احسان امراه دوستانش وقتی به تفریح می رفت و یا در خانه دوستانش به قول خودش به مهمانی می رفتند، به صورت تفریحی مواد مخدر مصرف می کرده تا مثلا با مصرف آن انرژی بیشتر بگیرد و شاد شود. اما کم کم به خاطر لذتی که مصرف مواد مخدر برایش ایجاد کرده، در دام این مواد خانمانسوز گرفتار و معتاد شده است. از آن زمان به بعد روزهای بسیار سختی را می گذراندم. افسرده و گوشه‌گیر شده بودم، زیرا درآمد کارگری همسرم صرف تأمین هزینه های اعتیادش می شد. حتی زیورالات من و وسایل خانه را فروخت و مواد خریده و دود کرد. من مجبور شدم به خانه پدرم بروم، زیرا هم احسان مرالت کوب می کرد و هم غذای برای خوردن نداشتم. این بود که روز تصمیم گرفتم همسرم را از ولایت به کابل بیاورم. شاید در این شهر بزرگ زندگی و سرنوشتم تغییر کند و با این بهانه همسرم را نیز از میان دوستانش بیرون بکشم، چون همه آنها معتاد بودند. وقتی به کابل آمدیم باردار بودم، اما برای تأمین مخارج زندگی باید کاری انجام می دادم. به همین دلیل با کمک یکی از همسایه ها به شکستن بادام، پاک کردن و بسته‌بندی آنها در منزل مشغول شدم. از سوی دیگر یک سال به همسرم فرصت دادم تا اعتیادش را کنار بگذارد، وگرنه از او طلاق می‌گیرم. اما احسان به بهانه این که قرار است اعتیادش را ترک کند، شب را تا صبح به عنوان آخرین بار مواد مصرف می‌کرد تا به قول خودش آرزو بدل نماند. ولی روز بعد به محض این که از خواب بیدار می شد، دوباره بساط مواد مخدر را پهن می کرد. این بود که ناچار شدم خودم او را در خانه زندانی و نگهداری کنم تا از شر مواد مخدر خلاص شود. بسیاری از همسایه ها و اقارب مرا ترغیب می کردند تا از احسان طلاق بگیرم. آنها می گفتند: جمیله، مگر یک زن چقدر تحمل دارد؟ تو زن زیبا و جوان هستی و بعد از طلاق هم می توانی با فرد سالم ازدواج کنی و زندگی درست کنی، سالم و در شأن خودت باشی. اما من همسر و زندگیم را دوست داشتم و با خودم فکر می کردم یک بار ازدواج کردم و قرار نیست به خاطر هر مشکلی که در زندگیم پیدا شد طلاق بگیرم. باید چاره برای حل مشکل و نجات زندگی خود پیدا کنم، نه اینکه از مشکلات فرار و زندگی خود را از هم بپاشانم. خلاصه این گونه بود که به مراقبت همسرم در خانه پرداختم. روزهای سخت را می گذراندم. او از درد فریاد می زد و من می گریستم.
او ناله می کرد و من با چشمان اشکبار بادام می شکستم. اما تسلیم نشدم و همه تلاشم را به کار بردم تا همسرم را از مواد مخدر و دوستان معتادش دور نگه دارم. چند ماه بعد، زمانی که احساس کردم وضعیت روحی و روانی احسان بهتر شده است، با راهنمایی یکی از همسایه ها شغل در یک هتل برایش فراهم کردم و موضوع را با صاحب کارش نیز در میان گذاشتم. او هم که انسان بزرگوار و خیراندیش بود، دست همسرم را گرفت و کاملا مواظب بود تا دوباره به دنبال مصرف مواد نرود. این گونه بود که به لطف خدا و تلاش خودم زندگی من سر و سامان گرفت و از فروپاشی نجات پیدا کرد. اکنون 4 سال از آن زمان می گذرد و من در کنار همسر و فرزندم زندگی شاد و خوشی را تجربه و خدا را شکر می کنم که به من قدرت و قوت داد تا با تحمل مشکلات و سختی ها زندگی خود را از طوفان ویرانگر نجات دهم. و در اخیر می خواهم 3 نکته بسیار مهم را برای دیگران نیز شریک بسازم. 1. باید به معتاد به عنوان یک فرد بیمار نگاه کرد که در اثر بی‌تجربگی و یا زیر بار سختی ها به این بیماری دچار شده و باید درمانش کرد. 2. در زندگی همه گاهی مشکلات به وجود می آید. لذا به جای فرار از مشکلات و فروپاشی زندگی، باید برای حل مشکل و نجات زندگی تلاش کرد. 3. وقتی یک معتاد اعتیادش را ترک کرد، خانواده و جامعه نباید او را به خاطر سابقه اش ترک کنند، بلکه به او اعتماد کرده و نگذارند دوباره به اعتیاد روی آورد. پایان داستان.